عرض درود و ادب دارم خدمت همه شما دوستان عزیز و محترم. مصاحبه از مایک پامپئو، مصاحبه اخیرش رو بردم براتون که همزمان با هم ببینیم. مایک پامپئو به چند دلیل برای مردم عزیز کشورمون خیلی محترمه. یکی این که در مواقع مختلف واقعا صدای مردم ایران بوده، در زمانی که وزیر امور خارجه ایالات متحده بود هنوز، بعدش هم همچنین مدت‌ها در مورد مردم ایران توییت میزد، صحبت میکرد و مطلب بعدی این که تونست یکی از بازوهای اصلی این نظام جنایتکار یعنی قاسم سلیمانی رو بفرسته رو هوا، کتلتش کنه. برای همین خیلی برای ما عزیز و محترم. این مصاحبه بسیار جالبیه در مورد موارد مهمی که برای خیلی‌ها مخصوصا مردم از کشورمون سوال صحبت کرده. ازتون دعوت میکنم که این مصاحبه رو که من به صورت لایو هم سعی میکنم برای شما ترجمه کنم با هم دیگه ببینیم. قبل از اینکه شروع کنیم ازتون خواهش میکنم اگه تا حالا در کانال سابسکرایب نکردید لطفا سابسکرایب کنید که هر موقع ویدیو داریم شما هم در جریان قرار بگیرید و اینکه اگر در هر زمانی که ویدیو رو میبینید لطف کنید لایک بزنید، کمک میکنید که این ویدیو به فارسی زبانان بیشتری در فضای مجازی توسط ربات‌های یوتیوب و گوگل پیشنهاد داده بشه. اما بریم سراغ مصاحبه. Your Excellency, you were supporter of the decision of taking Qasem Soleimani down. Can you tell us about the circumstances behind this decision despite all the warnings in Washington back at the day? میپرسه که شما جزو کسایی بودید که تصمیم گیرنده بودید تو اتفاقی که برای قاسم سلیمانی افتاد. با توجه به تمام هشدارهایی که در واشنگتن بودین تصمیم رو گرفتید. میتونید بگید که چه عواقبی داشتین تصمیم شما در اون زمان؟ Yes, much like the warnings that said if one withdraw from the JCPOA there will be war. خیلی موقع بودن که میگفتن اگر از برجام خارج بشین قطعاً یه جنگی در میگیره. And much like the warnings that said if the United States moves its embassy from Tel Aviv to Jerusalem there will be war. خیلی دیگه بودن که اون زمان میگفتن اگر ایالات متحده سفارتش از تل‌آویو به اورشلیم ببره قطعاً جنگ میشه. There were warnings that said if you strike at General Soleimani there will be war. خیلی حالا هشدارهای مختلفی هم بود که میگفتن اگر یه موقع قاسم سلیمانی رو بزنید، کتلت کنید، قاسم کتلتش کنید، قطعاً یه جنگی شروع میشه. Well, we didn't just do one of those or two of those. We did each of those three things and there was no war. و ما نه که حالا یه دونه از این موارد یا دو تاشو انجام بدیم، ما هر سه تا مورد رو انجام دادیم و هیچ جنگی هم شروع نشد. It was because America was demonstrably prepared to protect the things that matter to the American people. برای اینکه آمریکا کاملا آمادگی خودش رو به نمایش گذاشته بود و همه میدونستن که همه تصمیمات سخت رو میگیره آمریکا برای اینکه بتونه از امنیت مردم خودش محافظت کنه. General Soleimani was engaged in a plot to kill another 500 Americans. We had the opportunity to take down that plot and we did. قاسم سلیمانی موقع نقشه کشیده بود که 500 آمریکایی دیگر رو به قتل برسونه. ما این فرصت رو داشتیم تا اون نقشه رو بزنیم خراب کنیم و این کارو کردیم. And then we had this opportunity to stop what was a imminent attack on US resources, US assets, US people and the president made the decision. و ما این فرصت رو داشتیم تا یک حمله قریب الوقوع به منافع و منابع آمریکایی و نیروهای آمریکایی رو خنثی کنیم. رئیس جمهور این تصمیم رو گرفت to do just that. که این کار مهم انجام بشه. In this context, you have been subjected to threats from Iran. What can you tell us about that? How did you find out? بابت این قضیه شما مورد تهدید توسط ایران یا بهتر بگم جمهوری اسلامی قرار گرفتید. میشه در این باره ما توضیح بدید؟ از کجا فهمیدید که اونا میخوان حالا سوء قصد کنن به جان شما؟ Twitter. میگه از توییتر. Really? خبرنگار میگه جدی میگی؟ I mean, I'm being a little facetious. میگه نه داشتم یه خورده شوخی میکردم. No, it's very clear. خب خیلی مشخصه. That the Iranians have, and it is their pattern and practice around the world. میگه معمولا روش کار ایرانیاست، در همه جای دنیا همین کارو میکنن. To conduct terror campaigns to try to convince. معمولا کمپین‌های تروریستی رو میندازن برای اینکه سعی کنن متقاعد کنن. The next set of leaders, right? This isn't کمپین‌های تروریستی میزنن تا رهبرهای بعدی رو متقاعد کنن. directly aimed at me. این مسئله مستقیما منو هدف نمیگیره.
This is directed at the next set of leaders. Do not behave like Mike Pompeo did. این در حقیقت داره به رهبرای بعدی هشدار میده که اون کاری که مایک پامپئو کرد، اونجوری که اون رفتار کرد، شما رفتار نکنید. Be nice. Be nice to us. Go easy on us. Allow us to continue to build our nuclear program and we won't threaten your life. بچهای خوبی باشید، به ما سخت نگیرید. بذارید ما برنامه اتمیمون رو ببریم جلو، بمبمون رو بسازیم، ما هم جون شما رو تهدید نمی‌کنیم. That's the message that the Ayatollah and Soleimani's successor and Raisi are all sending to the world. این پیامیه که آیت الله و جانشین سلیمانی و رئیسی دارن به دنیا میفرستن. To every world leader, be very careful how you deal with us or we will come kill you. پیامش اینه که حواستون باشه با ما چجوری دارید برخورد میکنید وگرنه ما میایم میکشیمتون. This is precisely the reason. This is precisely the reason. Yes, of course. That you have to deny them the resources to be coercive and extortive. این دقیقاً همون دلیلیه که باید شما از دادن منابع به اونا که باعث میشه اونا گردن کلوفتر بشن و باجگیریشون رو ادامه بدن باید جلوگیری کنید. And to extract fear across the world. چون این مسئله بهشون این اجازه رو میده که اون ترس و وحشت رو در بقیه جای دنیا هم پراکنده کنن. Now do we still have the time to get those sanctions? موجود پرسه که آیا برای شما هنوز وقتی مونده که تحریم ها اثرای لازم رو بذاره؟ The effect necessary to hamper their ambitions? و اینکه بتونه جلوی جاه طلبیاشون رو بگیره؟ Now, at these days. میگه الان تو این شرایط فعلی، تو این روزها. I don't know the answer to that. من جوابی برای این سوال ندارم. What I know is that we don't have an administration in America that's prepared to find out the answer to that. چیزی که میدونم اینه که الان ما در آمریکا دولتی نداریم که بتونه جواب این سوالو به شما بده. To actually do it. The first step has to be to not only impose the sanctions but do what we did for those final 18 months. اولین قدم اینه که نه تنها تحریما انجام بشه بلکه به همون شدتی که ما در 18 ماه آخر دوره کاری خودمون انجام دادیم انجام بشه. Vigorously enforce them. باید به شکل وحشتناکی با فشار این تحریما انجام بشه. Everywhere and always against the Chinese Communist Party. همیشه و همه جا علیه حزب کمونیست چین. The Russians against everyone who is trying to transship this product and evade sanctions. علیه روسا، علیه هر کسی که تلاش میکنه به طوری یا تو تحریم ها مداخله کنه، تحریم ها رو دور بزنه. If you put the sanctions in place and you enforce them rigorously, اگر شما تحریم ها رو اجرا کنید و اونا رو به شدت اعمال کنید، you can immediately put Iran in a very difficult place. Their GDP in Iran may well grow faster than ours in the United States this year. شما بلافاصله میتونید ایران رو در شرایط بسیار سختی بذارید. تولید ناخالص ملی اونها ممکنه امسال از آمریکا هم سریعتر رشد کنه. Wow. You once wrote that Biden administration absurd policy towards Iran and the Gulf region endangers the security of the United States. خبرنگار میپرسه شما یه بار نوشتید که سیاست فاجعه بار دولت بایدن در قبال ایران و منطقه خلیج فارس امنیت ایالات متحده رو به خطر میندازه. But you have witnessed any change in his policy lately? آیا این اواخر تغییری در سیاست بایدن مشاهده کردین؟ I haven't seen them take actual steps. من به هیچ عنوان ندیدم که قدم‌های واقعی رو بردارن. That build out relationships with our partners in the region. که بتونه روابط ما رو با شرکای خودمون در منطقه یه مقدار مستحکم‌تر کنه. The Abraham Accords were part of it. The work that we did to make sure that the nations in the region had Patriot missile batteries and weapon systems. اون قرارداد پیمان صلح ابراهیم کار ما بود که ما سعی کردیم تمام تلاشمون رو بکنیم مطمئن بشیم که تمام کشورهای منطقه‌ای که در این پیمان هستند سیستم‌های موشکی پتریوت و غیره رو دارن. America's forward footprint in Al-Udeid and the Fifth Fleet in Bahrain. پایگاه پیشرو آمریکا و همچنین ناوگان پنجم دریایی در بحرین. These were all elements of creating stability in the region. اینها عوامل ایجاد ثبات در منطقه بودن.
And I've not seen this administration continue to reinforce those in a way that I think is meaningful and sends messages both to our adversary in Iran. من ندیدم که دولت بایدن قدم‌های محکمی در این زمینه ورداره و بتونه پیام مهمی رو به دشمن ما جمهوری اسلامی در منطقه بفرسته و همچنین And our friends more broadly, our Israeli friends, Saudi friends, our Emirati friends. و همچنین به دوستان به طور عام، دوستان اسرائیلی، سعودی، اماراتی، That the United States is prepared to help them secure their nations. اینکه ایالات متحده آماده است بهشون کمک کنه که بتونن امنیت کشور و ملتشون رو حفظ کنن. سوال بعدی خبرنگار in office, what do you do in this situation? اینه که اگر شما الان مسئول بودید، اگر شما الان رئیس جمهور آمریکا بودید، در این موقعیت چی کار میکردید؟ Now that Iran is close to the threshold. الان که ایران شدیداً نزدیک به اون نقطه شکست هسته‌ایه. Yeah, first thing you do is to stop giving them money. اولین کاری که میکنید که پول بهشون ندین. They still have work to do. They still have to pay people. اونا هنوز از کارشون باقی مونده، هنوز باید یه سری کارا رو انجام بدن، هنوز باید پول پرداخت کنن. They're still paying Hezbollah. اونا هنوز دارن به حزب الله پول پرداخت میکنن. They're still paying Hamas. هنوز دارن به حماس پول میدن. They're still engaged in terror all across the world. You can deny them resources. هنوز دارن برای فعالیت‌های تروریستیشون در دنیا پول خرج میکنن. شما باید جلوی منابعشون رو بگیرید. They've got to conduct studies. They've still got to test missiles. اونا همچنان باید مجبورن برنامه تحقیقاتی انجام بدن، مجبورن موشک آزمایشی شلیک کنن. They still have to build out the weapons program. هنوز مجبورن خرج برنامه تسلیحاتی خودشون رو بدن. They still have to continue to repair enrichment. همچنان مجبورن که برنامه غنیسازی خودشون رو تعمیم و ترمیم کنن. At both Natanz and Fordow. هم در نتنز و هم در فوردو. I can assure you of this. Every dollar that goes to the Iranian regime hastens the moment when they will not only have sufficient fissile material for a weapon, but the capacity to deliver one. میتونم به شما قول بدم که هر $1 که به جمهوری اسلامی پرداخت میشه، اونها رو تو برنامهشون جلوتر میندازه. نه تنها فقط برای اینکه بتونن برنامهشون رو و اون غنیسازیشون رو به حد اکثر برسونن، بلکه این امکان بهشون میده که بتونن اون رو به مرحله عمل در بیارن. But is it sufficient to stop them from going further with their nuclear program? خبرنگار میپرسه ولی به نظر شما کافیه که فقط جلوی پیشرفتشون در برنامه هسته‌ای گرفته بشه؟ I mean, the maximum pressure didn't stop them. منظور خبرنگار میگه منظورم اینه که فشار حداکثری نتونست اونها رو متوقف کنه یا جلوشون رو بگیره. Or hamper their Yes, it did. ambition. Oh, that's not true. That's not true. Don't use the talking points from the Biden administration. Don't use Robert Malley's talking points. میگه نه این واقعیت نداره. خواهش میکنم از جملات دولت بایدن استفاده نکنید. خواهش میکنم از کلمات و عبارات رابرت مالی استفاده نکنید. It absolutely denied them the capacity to continue to improve their understanding of how one would build out such a system. قطعاً تونست جلوی اونا رو حتی بگیره که متوجه نشن چجوری میتونن این سیستم غنیسازی خودشون رو به جلو ببرن و بفهمن که اصلا چنین سیستمی چجوری ساخته میشه. Capacity to continue to improve their understanding of how one would build out such a system. And we were in fact on the cusp of an enormous success. و ما در واقع در راه کسب موفقیت بزرگی بودیم. Iran had gone from $96 billion in foreign exchange reserves to $4 billion. And ذخیره ارزی خارجی جمهوری اسلامی از 96 میلیارد دلار به 4 میلیارد دلار رسیده بود. the sanctions campaign had been in place only for a matter of months. فقط چند ماه مونده بود تا این تحریم های ما کاملا اثر کنه. You'll recall we didn't withdraw from the JCPOA until we were already nearly 2 years into the administration. فراموش نکنید ما از برجام بلافاصله خارج نشدیم. ما تقریبا گذاشتیم 2 سال از دولتمون گذشت بعداً این کارو کردیم. We placed the maximum sanctions at about the 2-year mark. ما برنامه تحریم‌های حداکثری رو گذاشتیم برای 2 سال بعدش. زمان بیشتری
یعنی اون موقع که تحریم گذاشتن 2 سال از دولت گذشته بود، تحریما رو یه جوری تنظیم کردن که 2 سال بعدش دیگه جمهوری اسلامی به خاک سیاه بشینه. We granted waivers and wind down periods for a significantly longer time. So the sanctions اینکه ما تصمیم گرفتیم که اون مسائل و موارد مختلفی که می‌خواستیم بذاریم برای تحریم ها رو زمان بیشتری بهش بدیم. یعنی اگه قرار بود یه کاری جمهوری اسلامی در کوتاه مدت انجام بده، مثلا یه تحریم برداشته بشه، زمان اون کارا رو هم طولانی‌تر کرده بودن که به راحتی تحریم برداشته نشه. themselves were only in place for about 17 months. میگه پس تحریم ها حدوداً فقط 17 ماه اجرا شدن. $96 billion in foreign exchange reserves to $4 billion. ذخیره ارزی خارجی اونا از 96 میلیارد دلار به 4 میلیارد رسید. The Iranian regime was on a trajectory to have to make a very, very difficult set of decisions. رژیم جمهوری اسلامی مجبور بود که تصمیم‌های خیلی خیلی سختی رو بگیره. So what do you suggest? CNN has reported earlier today that the Biden administration are exploring the Plan B, some military, maybe alternative. نظر شما چیه؟ CNN امروز گزارش داد که بایدن داره بررسی میکنه پلن بی رو که شاید بحث نظامی باشه، بحث حمله نظامی باشه. To push Iran to execute its obligation. که شاید از این طریق بتونه فشار بیاره به جمهوری اسلامی که تعهداتش انجام بده. Do you think it's feasible? فکر میکنید که آیا شدنیه؟ That Biden would go there? فکر میکنید که بایدن واقعا انقدر پیشروی میکنه، انقدر جلو میره؟ I don't want to say much about this. نمیخوام در رابطه با این موضوع خیلی صحبت بکنم. I'll leave it with the simple. I was the CIA director. میگم فقط خیلی جواب ساده‌ای بگم. من مدیر CIA بودم. And then Secretary of State. It's just best that I not comment on the military component of this. میگه بعدش هم وزیر امور خارجه بودم. بهتر که در مورد بخش نظامی نظری ندم. But it is a fair statement that American leadership, American military capacity, and that of our friends and allies and partners in the region. میگم این یه کلام کاملا منصفانه و منطقیه که بگم که رهبری آمریکا، ظرفیت نظامی آمریکا و متحدانش و دوستاشون در منطقه have as a no BS requirement. احتیاجی به حالا صحبت‌های مزخرف ندارن to ensure that there is not a nuclear weapon in the hands of the Ayatollah Khamenei. احتیاج دارن که مطمئن بشن که بمب اتم در دستای آیت الله خامنه‌ای قرار نخواهد گرفت. It's too risky to permit that to happen. ریسک بسیار بالاییه که اجازه بدیم این اتفاق بیفته. And we should take every action necessary to ensure that that does not take place. و ما باید هر گونه تلاشی که میتونیم انجام بدیم که مطمئن بشیم هیچ روزی این اتفاق انجام نخواهد شد. You know, in some sense, talk of the JCPOA is almost peripheral now. به نوعی صحبت از برجام تقریبا تبدیل به یک موضوع جانبی شده. The provisions of that, many of them have already expired. بسیاری از مفاد برجام قبل از این اتفاق هم منقضی شده بودند. And if my understanding is correct, they were prepared to shorten the length of some of the others as well. اگر که برداشت من درست باشه، اونا آماده بودن مدت زمان برخی از شرایط دیگر هم تازه کوتاه‌تر هم بکنن. So they had said, Robert Malley, Wendy Sherman, the gang had all said, رابرت مالی و وندی شرمن و بقیه گروهشون هم گفته بودن we're going to do longer, stronger, better, when in fact they ended up negotiating for shorter, weaker, worse. اونا میگفتن ما دنبال این که قرارداد طولانی مدت‌تر و قوی‌تر و محکم‌تر ببندیم، در نهایت آماده بودن این توافق کوتاه‌تر و ضعیف‌تر و بدتر رو مذاکره کنن. And now they can't get that deal done. الان دیگه حتی نمیتونن همون قرارداد داغون رو هم به سرانجام برسونن. It's most unfortunate. خیلی مایه تأسف واقعا. We know who the Iranian regime is. ما میدونیم واقعا رژیم حاکم بر ایران کیه و ماهیتش چیه. These are evil theocrats intent on the destruction of the nation of Israel and the United States of America. اونها دین سالاران شیطان صفتی هستن که به دنبال نابودی
ملت اسرائیل و ایالات متحده. ought not to be negotiating to figure out how much money to give them. ما برای اینکه مشخص کنیم چقدر به اونا میخوایم پول بدیم نباید مذاکره کنیم. In exchange for an ephemeral promise to پولی که برای یک وعده زودگذر پرداخت میشه for just a moment, for یا فقط برای یه مدت خیلی کوتاه. just a moment to slow down their enrichment and weapons program. We know they lied about the history of that که قراره مثلا برای یه مدت زمان کوتاهی برنامه غنیسازی و ساختن بمب اتم اونا رو کنتر بکنه. program. ما میدونیم که اونا اولین بار در مورد تاریخ برنامه‌شون هم دروغ گفتن. The first time, right? We know that. We know they lied the first time. Why ما مطمئنیم که اونا برای دفعه اول برای مذاکره اول همه چی دروغ گفته بودن. we would negotiate with someone who has lied about their nuclear program چرا باید با کسی مذاکره کنیم که درباره برنامه هسته‌ای خودش دروغ گفته؟ is absolutely beyond me. این موضوع کاملا خارج از درک و فهم منه. خب خیلی ممنونم که این ویدیوی مصاحبه رو با من همراهی کردید. اگر که تا حالا در کانال سابسکرایب نکردید ممنون میشم که گزینه سابسکرایب زیر ویدیو رو بزنید که بتونید بیشتر با هم دیگه باشیم و اگر اینکه از این ویدیو راضی بودید ممنون میشم لایک بزنید، در فضای مجازی با دوستانتون به اشتراک بگذارید. هر جا هستید خوب و خوش و سلامت باشید تا درودی دیگر، بدرود و خدا نگهدار.